شیخ به طوطی خود کلمه طیبه آموخته بود که شبانه روز میگفت لا اله الا الله محمد رسول الله. روز از چنگال گربه طوطی به هلاکت رسید. شیخ با شدت میگریست. گفتندش این طوطی تو فقط سخن میگفت و خلاص، و لایق اینقدر گریه ها نیست. شیخ در جواب گریه من به خاطر مردن این طوطی نیست، به اون خاطر است که طوطی تمام عمر در زبان کلمه طیبه داشت. وقتی گربه به او حمله کرد از ترس جان دیگر فقط فریاد میزد و خلاص، لااقل یک بار به زبانش کلمه را نراند. ترس من نیز از آن است که تمام عمر در زبانم کلمه شهادت و طیبه باشد، وقتی هنگام شدت مرگ از ترس جان و از وسوسه شیطان فراموشش کنم. الله متعال آخر کاری همه ما و شما را از وسوسه شیطان و از کندن جان آسان بکند. خدایا خواهم هر دم ز جهان به نور ایمان بروم، خالی از خوف و خطر با لب خندان بروم. محمد اقبال رشتی.